This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. خیابون دیدمش. 2. ساعت 5 بعد از ظهر بیارش اینجا. 3. صبح دوشنبه ساعت 8 میبینمت. 4. من کی میبینمتون؟ 5. تو چرا خوردیش؟ 6. کجا میبرینم؟ 7. تو کجا دیدیش؟ 8. توی اداره دیدمش. 9. پیش تو میفرستمش. 10. لطفاً بفرستشون پیش من. چطور؟ چه جور؟ آقای امامی چطور آدمی است؟ آقای امامی چه جور آدمیه؟ خانوم امامی چطور زنی است؟ این چطور کتابیه؟ فارسی چه نوع زبانی است؟